کسی که انسانیتی از خود را محافظت چه کنه خدا در کدام مقام و درجه ای میرسنده. امام حسین امروز ما در کربلا نشان میده که چنمونه تحفظ انسانیت را برای از ما و از شما فرموله شریعت میده و خود چنمونه محافظ انسانیت شده رئیسته و این پیغام را چطور میده خداوند متعال مایش چی مقام و منزلت را در رئیسته. امروز ما علما میفرماید آقا مگر روایاتی بیان کنه برای از ما و شما محرم او زمینه است که هر سال وقتی وارد بشنه کدی خاص رحماتی از خود خمایا کدی جدید برکاتی از خود خمایا. اما چرا؟ به خاطر چی؟ از خاطر شخصیت نازنین امام حسین علیه السلام. حسین در کربلا اون درختی را مایا ریشهش را تازه مونه که ریشه از این درخت تا الى یوم القیامه برپا خواهد بوده و تا الى یوم القیامه ثمره خواهد داد و میوه از این درخت مزه‌دارتر شده در هر سال مایا مزه‌دارتر شده. حسین این کاری را در کربلا انجام امام امزو خاطر قیام حسین به شکل نهضت است. این نهضت در معنای است که ای عزاداران امام عبدالله الحسین علیه السلام زینب ما نشان میده که به عنوان مبلغی قیام حسین را در هر نقاط از زمین کدی عملی از خود کد گریه های از خود کد تحمل کردن تازیانه ها بر وجودی از خود نشان میده که این حسین قیامی را که آغازش را شروع کرده قرار تا ظهور آقای امام زمان علیه السلام ادامه داشته باشه. همزو خاطر من زیارت ما لیخن وقتی علما ما تهیه میکنه میفرماید آقای امام زمان وقتی ظهور شده کدی اینزی سلوگان کدی اینزی شعار یا لفارات الحسین ای کسا که انتقام گیرنده خون امام حسین است. پس فقط قیام امام حسین که 14 سال خورده پیش شده بود در از اون مربوط نیست بلکه حسین هستی که تازه را آغاز مونه. حسین هستیه که تازه زنده مونه. حسین هستیه که میخوایم نمونه از این کار باشه تا که ما شما حیثیت واقعی از خود. امروز متاسفانه معاشره زمانش انسانا حیثیتی از خود خورا از غافل شده گم کرده و راهی از خود خورا نمیتونه تشخیص میده که چی نما پیدا کنم تا اینکه بتونم در مقام واقعی برسم تا اینکه بتونم در از رشد برسم تا اینکه بتونم در از کامیابی برسم. اما باید علما میفرماید او مقامی را که تو میخواهی دنبال چسته او مقام گمشده‌ای و او حیثیت گمشده‌ای که تو دنبال چسته بیاد من محرم بیاد من محرم نظریه امام حسین در روز عاشورا بیاد پیدا تو نشان میده تو نشان میده. الله اکبر. مقام انسانیت را باید ما و شما از این سیاه پوست یاد بگیریم. باید قدر و منزلت قربانی امام حسین به خاطر بقای انسانیت کی مونه به خاطر باقی ماندن دین جنچی که اسلام ناوسته باید در شکل قربانی از سیاه پوست انجام. چقدر مشتاق هستم مقدمانی لشکر آقا عبدالله الحسین علیه السلام 3 دانه سیاه پوست است که یک دانش جونه و دوی دیگه است. مقدمانی از 3 دانه یک دانش شکسته زری و غیره را کو زری و غیره کار کو کارش اینمی است در زیتایت ولا کار. و وقتی حسین از طرف خیمه ایزی تیر مشنه میدانه که این همی جسته باید مخاطب مشنه که تو دا کجا دیجا راه بسیار سخته سنگینه خبر از این قراره چیز کار شده آخه تو تا ایزی دا کجا آمده و یکی لیبه دو شروع آمده باید تو خمشتوری مشنه کنه امام حسین چینم در رابطه این برقرار نکنه حسین مگه حسین چون ما سیاه پوست استم همزو خاطر بگیم چون ما از منی بدنی از ما بوی بدی ما همزو خاطر بگیم حسین علیه السلام الله در بدله از این دو جمله ش حسین چی مقامی را فهمونه مگر 2 نفری است در کربلا که حسین از خیمه خبر شده تا آخر را ما اینا را مشاهده کنه دور تا دور ما میگن که بالاخره کار زنا چیز کار شد و یک وجود نازنین حضرت علی اکبر علیه السلام و یک وجود نازنین عزیز سیاه پوست صحابی سیاه پوست است یار با وفای سیاه پوست است. مگر وقتی که واپس میان لاشش وقتی واپس میان شهید مشته در راه امام حسین علیه السلام مگر از من وجود چی که گفتن ای حسین چون ما سیاه پوست من خاطر مگر از من وجود چی بسیار نوری رو بروشت مگر ای حسین چون ما بوی بدی رو موضوع خاطر مگر از من وجود چی یک بسیار خوشبویی روشته اینا یک تحفه است طرف امام حسین
چرا؟ چون مقام حسین را می‌دانست. چرا؟ چون نسبت به حسین معرفت. کدام معرفت یعنی چی؟ یعنی که خوش تحلیل حسین کرد. ای حسین ما ظرفیت ندارم که مرا قبول کنی. از خاطر اینکه چون سیاه هستم، از خاطر اینکه چون بوی بدی نمیدم، ما ظرفیت ندارم. حسین باید ثابت کنه کشتی نجات. حسین کاری در رنگ نداره، کاری به بو نداره، هیچ نمونه تفریقی بینی، هیچ نمونه نسل نیه، هیچ نمونه مسلک و مذهبی نیه. کسی که درد حسین را داشته باشه باید سوار کشتی حسین چه، باید سوار کشتی حسین چه. در حقیقت حسین ما اشد از اون نجاتی را میرسند. حسین ما اشد از اون نجاتی را میرسند. بینگردیم در کربلا هم سیاه پوست است، هم عرب است و هم غیر عرب است. یکی از دو مثال چی؟ وهم کلمی. آقا چی معرفتی نسبت؟ چند روز باشد عروسیش شد. چی معرفتی نسبت به حسین داره؟ زن چی مایه در پیش چی بگه ای نقب مگه ما کار ندارم برو، اما قبل از اون میخواهیم که دستوی یک وعده ای تو که از ما کنی. ترس بخوره مادر چی مایه؟ مادر چی؟ مگه ای عروسی از ما، ای بیری از ما نکنه تو چیزی را تقاضا کنی از بچه ما که تو را نطلبیده و منصرف از او حرکتی که طرف حسین است و قدمی که طرف حسین بالمونه منصرف شد. مگر ترس نخر مادرین، ما از این وحب تقاضای بدی را نمونم که منصرف شنه، بلکه امیر مگم بورا که مولای خو حسین گپ بزنه که مولایش حسین تضمین کنه و ضمانت بده که فردا یوم القیامه در از دنیا هم ما به عنوان همسایه‌ای باشه. تو این مقام منزل در حقیقت در روز عاشورا به خدا روزی است که حسین در اون نمایش مقام انسانیت را کدر است. در حقیقت عاشورا روزی است که اصحاب حسین علیه السلام اونم در صفات انسانیت را بیان کنه و اونم برای ما و شما توضیح میده که سرپرست بقای انسانیت را با این تحویل چنین خود خوره تا اینکه شما از اون نجات برسید. با این تحویل چنین خود خوره تا اینکه بتونید از اون نجات واقعی شما برسید. پس باید حسین به ازی پیرامه خوب بشناسه. شناخت امام حسین نسبت به ازی پیراهی بقای انسانیت را پیغام شده از ما و شما میرسه. آقا این انسان امی نکته را استاذ احمد شما آقا این انسان چنم نمیتونه باقی بود. آقا حیثیت انسانی را کی میتونه بیان کنه؟ خود وجود نازنین امام حسین. حسین چی کسی است؟ حسین چی وظیفه داره؟ حسین کاملا شاخص دینی است که رسول گرامی اسلام بیان کرده. حسین مجسمه سالم دین مبین اسلام است که در او برای زمان شما در حقیقت حسین کسی است که در روز عاشورا اسلام ناب مجسمه اسلام ناب جور شده در برابر کفر که است ایستادگی مونه. همزو خاطر من حسین در او بر شده راییم تا این که بیتنم از اسلام ناب جدی از خود دفاع کنم تا این که مقام انسانیت را داشتیم. پس حسین دو پیغامی را میخواهد از ما شما برسد که دین او وسیله است، دین او بوکلتی است که توی انسان را مقام واقعی است را نشان میده. من حسین مورم دین را محافظت چه مورم تا اینکه دین باشه تا که توی انسان باشی، تا اینکه این دین باشه بهتر تعریف انسانی دستور کنه، تا اینکه این دین باشه که تو بهترین در زیر پرچم و لوای زیر رهده و مقام خورا حفظ کنی و زندگی از خود خورا بیچاره. من حسین این دو کار را میخواهیم و کامیاب شدن که امروز میگردیم خداوند متعال چطور در او دمانی زمانه حسین در متعارف کدره است. تعارف حسین را باید از بانی از مسیحی میشنیم که چی موگرم؟ در اربعین وقت میگردن جوش و خروش مردم طرف حرم امام حسین علیه السلام مایه مخاطب مشنه به خدا اگر حسین را مو مسیحی آمی داشتیم امروز عالم انسانیت را تمامش مسیحی نکنیم. حسین او عنصر بسیار با عظمتی است که اگر امروز مو مسیحی ها و کریسچنز می داشتیم در حقیقت تمام عالم انسانیت را کریسچن، یعنی او با عظمت نعمتی را در شکل حسین علیه السلام داره که شناخت ازی با عظمت ترین نعمت این ماه محرم است. لیل ایمان را از گیری از موش روایتی را داریم که معصوم علیه السلام می‌فرماید
مگه فرصتی را که خدا ما یا عطا کنه این فرصت خاصیت چینی که رفتنیه مگه الفرصتو تمر مر السحاب فرصت در حقیقت این خاصیتی نداره که مندنی نیه پس محرم هم رفتنیه سفر هم رفتنیه بایم از این فرصتی به شکل محرم و در ماه محرم و سفر از خوب استفاده بایم حیثیت واقعی آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام را از زمان عبدالله و از زمان قاسم بفهمه هر دوش برادر هر دوش این پیغام مخصوص برای ما دارم آقا این حیثیت و این احساس و این معرفتی را که نسبت در امام وقتی از خود ایاز نساله ده امروز یاد ساله از ما در کدام وضعیت است قصوار از کیه در حالی که امی عبدالله یک ساله یا دو ساله بود که امام حسن مجتبی در شهادت میرسد در حالی که امی حضرت قاسم ظاهرا 3 ساله یا 4 ساله بود که امام حسن مجتبی از دنیا آقا در نزدیکی یتیم مشنه اما این احساس نسبت در امام وقت است خود کجا پیدا مونه تربیت مادر در نام رملا در کربلا دودنا چکره جگری از خود در رای حسین قربان مونه و عالم انسانیت را یاد میده میخوایم معرفت نسبت در امام داشته باشه پس هیچ نمونه عمری نسبت در عظیم معرفت قید و بندی را ایجاد نمونه حتی اینکه 11 ساله مای معرفت حسین را داره چینم نماله دستای خور از زینب کشمونه مگه اما جان خیرت من 11 ساله گواره نمونه که بگرم اموی از ما دمانه قلوب اشکیا و لشکری اشکیا قرار بگیره و مورد ضربت شمشیر قرار بگیره من عبدالله باید فقط دختر خیرت گواره برو من لشکری اشکیا حتی مگه 3 دن صفاتی را از خود خورا داره که کاملا شهدای بزرگ کربلا دستای خورا میده گردن خورا میده و حتی بدن که نمونه چکوره مشنه از جهت استخوان ها نمونه چوره مشنه که حتی امام حسین نمیتونه بدن چرا در خیمه ها امی تر قاسم ابن حسن است از ام لامپارا به مشنه خاموش مگه حضرت قاسم ابن حسن او دومین در حقیقت از عمر کلان است اما دومین چراغ آقا عبدالله حسین از جهت ازی که مایا قربان ما خود پسر کلان آقا امام حسن مجتبی و آقا امام حسن مجتبی آقا امام حضرت قاسم علیه السلام پسر نازدانه امام حسن مجتبی مگه شب عاشورا مگه وقتی اصحاب دمانه خیمه در گرد حسین جمع مگه تمام اصحاب رمای مقام های شده حسین نشان میدهد مگه قاسم هم انتظار که شاید آلی باشه که مقام من قاسم هم نشان داده شده اما میگرنه تمام مقام خور میگیره و تمام رای بشارت داده مشنه که فردا شهید پشتین و در نجات میرسین اما من قاسم تکلیفی اسمه چیه مگه وقتی تمام را کچی بیدامونه حسین قاسم های در روی بروی اموش حسین استاده مشنه مگه امو جان فردا من قاسم چی زمداری دارو تکلیف من قاسم چی مشنه مگه حسین سوال بوده مگه قاسم مگه چکره جگر برادر قبل از اینکه بابا یک سوالی از تو را جواب بدو مگه باید رو بگی برا که مرد در نظری از تو چطوره تو که معرفت امام خود چطور دارد چطور آماده که خود قربان ایمان کنه مگه به خدا بجان احنا من العسل از عسل که درم شیرین تر است ایمان پس حسین مگه قاسم جان تیار باشی برای فردا تو هم کسی هستی که فردا قرار شهید شنید راه خدا برای امام حسین علیه السلام مگه وقتی که روز عاشورا مشته بگرن قاسم ابن حسن در اموش جورکش نمشته ماری میدان کنه مگه از سادمان نوره اسبان در تامای پایک زده رئیه که کری مشته امو حسین بنی قاسم را همه اذنه وارد شدن در میدان را بیده اما
امام حسین جو کشیده مشته ٹکڑے جگر برادر حسن روارد میدان کرد اون وقت میگرده دیگه قاسم دیگه تاب و توانی نداره قاسم دیگه این قدر بیتاب است اون از خیمه مادر خبر نامه امام حسن را میره اون وقت نامه را در دست برادرش حسین میده اون ابوجا اون این طرف پدرم است که در روز عاشورا در دست حسین میده اون وقت نامه را باز میره و میخوانه چشمانش ازش پر مشته اون حسین دیگه حرفی نداره باید قاسم را اجازت میده اون قاسم اینقدر در شوق وارد میدان مشته که حتی زمین که مبشه از بدن قاسم هم درسته مگه اون کفشهایی را که در پای خونه از پای شکلاته مگه قاسم وقت سوار برست مشته اینقدر بچه ای زده برای هست مگه همین که قاسم وارد میدان مشته او جانان چنگی بره اما تپش گرما تپش سازان گرما آخر قاسم تا کهیل باید جنگ کنه مگه یک مرتبه ابنا نجیب ضربه کاری بر سر قاسم مگه وقت قاسم ضربه را مخوره دیگه بر زمین من نیتاب که عیب نگرد قاسم را تمام گرفته یک مرتبه حسین میگرد خاک بادی بلند شده فقط یک فریاد ابو حسین در فریاد منو قاسم برست مگه وقت حسین سوار برست مشته اینقدر در تیزی طرف قاسم باید مگه وقتی از برست آمد دیگه توانی از دشونن را نبره کدید روزانه های خماره قاسم ای داستانه اما حسین بدن قاسم دیگه زیر سرم اصبح اربن اربا شده دیگه قاسم از خود گفتن است مگه بین شهدا قاسم واحد شهیده که اینقدر استغانه از جای خشور خورده که حتی حسین نمیتونش بغل کنه طرف خیمه ببره روایتی نداریم مگه حسین قاسم را شاید دبرات آمد یا دبره اگه چیزی دیگری انداختش طرف خیمه ببره اینقدر بدن نحیف قاسم زیر سنبه اسمها شده انا لله و انا الیه راجعون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون پروردگار این قلیل عزاداری از ما و احسن وجه قبول بفرما پروردگار توفیق عزاداری بیشتری را به ما عنایت بفرما پروردگار به حق امام حسین قلوب از ما را سرشار از معرفت حسین بگردان پروردگار به حق قاسم ابن حسن تعجیل در ظهور آقا امام الزمان عنایت بفرما السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا مولاي يا علي بن أبي طالب السلام عليك يا بنت رسول الله السلام عليك يا سيدة نساء العالمين السلام عليك يا مولاي يا حسن بن علي السلام عليك يا مولاي يا عبد الله الحسين السلام على عبد الله الحسين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى صحاب الحسين ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا غريب
طبيب الغرباء. السلام عليك يا مولاي يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا مولاي يا مغيث الشيعة والزوار في يوم الجزاء الراد بالقدر والقضاء. السلام عليك يا أنيس النفوس ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا مولاي يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا مولاي يا شريك القرآن. السلام عليك يا مولاي يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا من أعوانك وأنصارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.